فرصت معرفی دسته ها هم فرا رسید در ورزشگاه سپارتاک و با داور احتیاطی نصرالله کبیرов شهر نورک و هیئت دسته ها امروز هم چنین معین گردیده است که 77 کرامت الله سیدov 17 خوشنودبek بازارov و درک رقم 30 سرمربی دسته رستم خوجاєв با 3 حمله ور بازی خواهد کرد که اینها کرامت الله سیدov خوشنودبek بازارov و درک بیدوف است. 2 حمله نسبت به فوتبال بازان دسته میزبان مهمان بیشتر کردند. آنایی بسیار هم زین محسن عبدالغفارov معذرت بله این حالت رو ناظم باباجانov از این منطقه دروازه‌بانی عزیزی که وصفش کرده پراسپر تو بس دستش اکنون افتید انا این حالت و زود اکنون یک لقمه آماده کرده که خیلی برای میگردد. عبدالغفارov با همدستگانش حتی در خط دفاعی نیمه راست هم 2 بار کمک کرد. بسیار زود بود اینجا هم این ترتیبی خیلی مشخص. انا با اوگنون ارتور نهایتا هم به شفقت حاتم فرصت مناسب را فراهم ساخت. انا این فارغ بالی دفاعگران با نام با تجربه خوجند نتیجه برابر شد پیش از آنه که دسته ها به تنفس برآیند. دروازه‌بان عبدالمومن شاهرخ قرغیزبایov براسی کار را اینجا هم انجام دادن نمیتوانید. بسیار هم پرتافت لگیونر گندگی با اوگنون ارتور عین مدعا بود و شفقت حاتم هم بیقی باشگاه ایران و بازیگر سربیایی درک فراهم شد. هجوم رو بازیگران دسته فیضکند ادامه میدهند. این امکان یک باکی انا این مشخصا فرصت فراهم آورد که با کتف جلالالدین مجیدوف بس انا همین بازیگر شماره 10 سوار شود. بیایید یک بار دیگر ببینیم. محسن عبدالغفارov بسیار هم فردوس عبدالسلیمov اینجا رجوع کرد. توجه به این سمت یک بار دیگر، اما محسن سمتی حرکت توپ را در یک فرصت موافق اکنون باز هم عبدالسلیمov دلر این هم یک فرصت لگیونر ادمز لیونل من میبودم مگر به همین گفتارهای پیوسته و عادی ترینه که پای میگذاشتیم و خلاص پر جایش رو تغییر داد. باز یک جهیشی پراسپر شفیوف محمود جان با خطاگی را داد. بومگین توپ را زود به جریمه گاه و فرصت را و فرصت را از دست دادند و انا این کاری تاسف نهایتا هم دسته را از ورطه ناکامی رها داده توانستند. نهایتا هم در ثانیه های آخرین این چی کار به عمل آمده. انا این درکا که خیلی باز هم هنرش را برشته تحلیل و باز هم ناامیدی های دیگر برکشیده و کارش را در این زمینه جانا کرد و خوجند را از این ورطه ناامیدی رها کرد و صدای هشتک داور عبدالله دولتov بلند می شود. بسیار هم علم آوره. 2 ثانیه 2
یا 3 ثانیه دیگر برای برطرف کردن همین حالت لازم بود که شاگردان جلال‌الدین مجیدوف این نتیجه را نگه دارند، اما چنین نشد. باز هم برابری در اینجا به میان آمد. دیروز هم بازی اسخط و روشن نتیجهش 1-1 در همین ورزشگاه اسپارتاک الکی معمول است که باز هم دیدارهای دور ششم برابری و برادری را نشان دادند. برای توجهتان تشکر.